سرخلاص سفیسه که تیم 2 نفره. حالا مجوز بگیرید ببینم به کجا میرسیم. یو رپ من بچی میخونم اینه و غریزم، تو رپ فارسی میگیرم سر تو قلیمت، گنده گوزی کنی قلم میره شقیقت، بذار من گوشه تو واکنم با یه حقیقت. تو رپ فارسی کابوسم واسه احترام، من سر صدمو میذارم واسه یه استعداد، برای هر بیناموسی نمیذارم احترام، واسه مجوز گرفتنم شدی نصف باد، خیانت کردیم به کل رپ فارسی، مجوز گرفتیم میکنی سن سازی، تو که بیزاتی بپوشی لباسی، شما همه بیزنسی مثل زن ساسی، دنبال ویوی بگیری عروشیتیا، یهو زده بندت میکنم با نوکیا، تو شیتیا مرام پر لوتیا، طرف زن زده میخونی باش کوبیتا، طرف مجوز نمیخواد و میگه گادم، شرفو به زیا فروختی به پشت من، تو دیگه گاد نیستی بخون واسه خالت، خبر نداشتم مالیدنت بوده عادت، ما که شروع کردیم خاکی بود بیابون، تو اصلا کی کجا بودی تو خیابون، کف محلتون بلند میاد صدامون، یک صادر کل میندازه با بچه خیابون، رپ من بچی میخونم اینه و غریزم، تو رپ فارسی میگیرم سر تو قلیمت، گنده گوزی کنی قلم میره شقیقت، بذار من گوشه تو واکنم با یه حقیقت، رپ من بچی میخونم اینه و غریزم، تو رپ فارسی میگیرم سر تو قلیمت، گنده گوزی کنی قلم میره شقیقت، بذار من گوشه تو واکنم با یه حقیقت. هنوزم اون رپر قدیمی هم زنده است، شد نمیشه سپر کونت بدون پسر چاقال پس تو میزنم، با یه دونه ورسم اینا میشاشم به خودشون تا میاد اسمم، کی میتونه اندازه من بکنه خب فطرت، میدم قلمم بزنه نکنی خب حسم، اگه رسیدم به اینجا بوده فقط قسمت، اینا حتی آرزوشونه که باشم اسمم، حالا افید بده چاقی با عمو پورنگ، اگه تو گات بوری تو خیابونم همه غولن، هر تو فاز قیصری نمیاد بهت جونم، اینا که رپر نیستن آخرش روزه خونن، یارو هم پاچ میزنه با گوشای زنش، بعدش هم میشینه کنارش میگه گنگه، آشا هم بچه است ولش کن بابا خره، مقصد چیه بگو بذار درش. آخه به چه روی رفتی مجوز گرفتی؟ رپ فارسی که مجوز نمیخواد، آخه چیو میخوای سانسور کنی؟ نمیدونم رپ فارسی سانسور نره. ایو تمام.